یه چیزی که هست، مردم وقتی میخوان طلا بخرن به صورت آنلاین همش فکر میکنن که مثلا میگم طلا رو باید از که من خودم مثلا 10 تا پیج دارم، یکیشون 400 کا، یکیشون 350 کا، یکیشون 300 کا و مثلا شاید کم مثلا 1,200,000 تا پیجام باشه، ولی واقعا اصالت طلا فقط به فالوور ربط نداره، فقط به مجوز ربط نداره. چه کسایی که مجوز داشتن و طلاشون مشکل دار بوده، چه کسایی که تو طلاشون کد داشته ولی عیاراشون مشکل پیدا کرده کارگاه. چرا؟ چون طرف کد کارگاه دیگه رو میزنه، اونم نمیفهمه هیچ وقت. بهترین راه برای اینکه بفهمید که طلای شما درسته یا نه عیار سنجی لیزریه. فکر کنم 100 تومن 200 تومن بیشتر نیست. شما میبرید میدید، براتون 5 دقیقه میذاره زیر لیزر، عیار رو بهتون میگه. اگه عیارتون مثلا میگم 740 750 مثلا لیزری ممکنه یه مقداری مثلا اختلاف داشته باشه، دقیق نباشه، ولی مثلا خیلی دقتش زیاده. بازم اگر عیار بالا باشه 750 باشه 748 باشه در حالت کلی درسته، ولی اگه دیدید مثلا 700 اومد وایساد، این طلا قطعا مشکل داره. از اون باید بترسید. چه طرف میخواد مجازی بفروشه، چه طرف میخواد حضوری بفروشه، مغازه داشته باشه. حتما برید، مخصوصا کسی دفعات اولی که دارید میخرید از یه فردی تا بهش اعتماد نکردید، از این روش میتونید استفاده بکنید.